بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم انی اسألک. اصلا جمله اولش از رحمتت شب جمعه است داری میخونی. برحمتک التی وسعت کل شیء. رحمت واسعه خدا کیست غیر از حسین؟ کیه؟ یا رحمت الله الواسعه حسین. یعنی دعای کمیل و اول داری با قسم دادن خدا به امام حسین شروع میکنی. اللهم انی اسألک برحمتک التی وسعت کل شیء و بقوتک التی قهرت بها کل شیء و خضع لها کل شیء و ذللها کل شیء و بجبروتک التی غلبت بها کل شیء و بعزتک التی لا یقوم لها شیء و بعظمتک التی ملأت کل شیء و بسلطانک الذی علی کل شیء و بسلطانک الذی علی کل شیء و بوجهک الواقی بعد فناء کل شیء و باسمائک التی ملأت ارکان کل شیء و بعلمک الذی احاط بکل شیء و بنور وجهک الذی اضاء له کل شیء. یا نور یا قدوس یا اول الاولین و یا آخر الآخرین. اللهم اغفر لی الذنوب التي تحت كل اسم. اللهم اغفر لی الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني
بقسمك راضي القانا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته یه نفر از خونه میاد بیرون ببینه خدایی نکرده خودروشو بردن، ماشینشو بردن، دزد بهش زده، یه چیزی گم کرده، میخواد به نیروی انتظامی یا منبع موثقی پیگیری کنن خبر بده، اصلا هول میشه، میخواد شماره بگیره، میگه بردن، گم کردم، کلیدم کو، پولم کو. اینا دنیاییشه. بعضی ها کس و کار گم میکنن، بعضی ها نزدیکانشون رو گم میکنن، خدا نیاره یکی بچه‌ش رو گم میکنه. مادری میبینی 40 سال الان بچه‌ش رو گم کردن، هنوز نیاوردن بدنشو. اون چه حالیه؟ اون حالیه که مولا میفرماید من مثل عزیز گم کردم، اونایی که بی چیز شدن، گرفتار شدن، اومدم در خونت. و انزل بک عند الشدائد حاجتم. سختی ها منو در خونه درده، بعد ما فی ما عندک رغبت، امیدم به تو خیلی زیاده، من خیلی به تو امیدوارم، خدای مهربونم. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر امرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. حالا گیرم از دست تو بخوام در برم، کجا برم که تو نباشی؟ اللهم لا اجد لذنوبی غافرا. دیگه نفر گرفتار میشه، قاضی هم بهش میگه فقط باید بری رضایت بگیری، هیچ راهی نداره. قصاصم فقط راهش گرفتن رضایت، هیچ راهی نداره. من یه کاری کردم، فقط باید یه راهی پیدا کنم تو منو ببخشی، کسی نیست گناه منو ببخشه. اگه امام حسینم هم بخواد ببخشه، واسطه میشه تو ببخشی. چطوری گفتی؟ کلام امام هادی قربونش برم در زیارت جامعه موالیان آقایانم امام رضای یا ابا عبدالله ان بینی و بین الله عز و جل ذنوبی، بین من و خدای گناهانی لا یأتی علیها الا رضاکم، خدا نمی بخشه تو راضی نشی. شب جمعه است یا صاحب از زمان از من راضی شو.
اللهم لا اجد لذنوبی غافرم ولا لقبائحی ساترم. خوشاننده‌ای برای زشتیام پیدا نمی کنم ولا لشیء من عملی القبیح بالحسن مبدلا غیرک. کسی رو پیدا نمی کنم زشتیامو تبدیل به زیبایی کنی. لا اله الا انت. خدای من تویی، من کجا برم؟ سبحانک و بحمدک ظلمت نفسی. هر کی به خودش بدی نکرده. یه جمله یه بار گفته بودم، یه بزرگی گفت تو شبا میری برا گناهکارا میخونی. گفتم نه، پس برا کی میخونم؟ همه میگن من گناهکارم. بیچارگی بینه من از همه وضعم خرابتره، باید بشینم بخونم. اینا بنده خوبان من که از راه دور و حرم امام رضا، اونا بنده مشتیاب و خوبان، کار خراب منم. ظلمت نفسی و تجرأت به جهلی. اگه جرأت کردم نفهمیدم. و سکنت الی قدیم ذکرک لی و منک علی. اللهم مولای. من تجربه دارم، اقول هممون کم من قبیح سترتم، چقدر از من زشتی پوشوندی خودم دیدم. و کم من فادم من البلاء اقلتم، چه بلای سنگینی از من دفع کردی. و کم من اثار و غیته و کم من مکروه دفعته و کم من ثناء جمیل لست اهلا له نشرته. اینی که میگم فلانی آدم خوبی هستم، من اهلش نیستم، این حرفا رو به زبون مردم انداختی. هممون همینطوری هست. اللهم ادم بلایی و افرت بی سوء حالی. حالم خیلی بده. بد حالیم از حد گذشته. و قصرت بی اعمالی و قعدت بی اغلالی و حبسنی عن نفعی بعد عملی و قدعتنی الدنیا بغرورها و نفسی به جنایتها و متالی. یا سیدی، این جایی که صدا زنه شما هم صدا بزنید. یا سیدی، آقای من. فاسألک بعزتک الا یحجب عنک دعایی سوء عملی و فعالی ولا تفضحنی بخفی ما اطلعت علیه من سری.
چیزایی که از من میدونی به بقیه نگی، آبروم میره. ولا تعاجلنی بالعقوبة علی ما عملت فی خلواتی، برای کارایی که تو خلوتم کردم، برای عقوبتم عجل نکن من سوء فعلی و اساءتی و دوام تفریطی و جهالتی و کثرت شهواتی و غفلتی، و کن اللهم بعزتک لی فی کل الاحوال رؤوفا. هر همه حال با من مهربون باش، و علی فی جمیع الامور عطوفا. الهی و ربی من لی غیره. غیر تو کسی رو ندارم. خدای من باز هم توبه کنان پشت درت آمدم، شب به امید عطای سحرت آمدم. نظری کن که پی یک نظرت آمدم، نفس آلوده به سوی گذرت آمدم. یاد دادی که اگر آسی و سرگرداند، زشت این است رخ از روی تو برگردان. نعمتم دادی و با نعمت تو بد کردم، مهلتم دادی و تقصیر مجدد کردم. لطف کردی عوضش غفلت بی حد کردم. بارها آنچه ز من بر نمی آمد کردم. چه کنم عذر مرا گر نپذیری امشب، کاش از این بی سر و پا دست بگیری امشب. چشم من خشک شده حال بکا نیست که نیست، جرأت معصیتم هست حیا نیست که نیست. دست بی خیر مرا اذن دعا نیست که نیست، خبری در دلم از نور خدا نیست که نیست. تا بخوای تو در این قلب هوس هست که هست، حس وابستگیم بر همه کس هست که هست. بار عام از تو رسیده است که دعوت شدم، یکی از سفره نشینان ضیافت شدم. خوب شرمنده این رسم رفاقت شدم، باز بدجور هوایی زیارت شدم. کربلا قبله دل هاست، دلم تنگ شده. شاهد حال من آغاز، دلم تنگ شده. الهی و ربی من لی غیره، اسأله کشف ضری. هر گریه کنید راحت، این شعله آتیشه. شروع میکنی گریه میکنی، کناریات هم شعله ور میشن. یه حالی هم به کناریات میده، اونام راحت گریه میکنن. هر کی برای امام حسین گریه میکنه خیر.
برای خودت که گریه میکنی کسی باهات گریه نمیکنه، خودت برای خودت گریه میکنی. برای امام حسین که گریه میکنی اول مادرش باهات گریه میکنه. بعد مثلا الان صدا میزنه میگه حسین، هر موقع میگه حسین، این روایت هر موقع یکی میگه حسین مادرش جواب میده کدوم حسین؟ با بچه خودتی خدا بهت ببخشه، اما اگه با بچه منی بین دو نهر آب با لب تشنه، یعنی هر یه حسین که میگی فاطمه یه روزه میخونه. حالا دلت میاد نگی حسین، هر موقع میشینی تو حرم فقط بگو حسین. اسألو کشم ضری و النظر فی امری. میبینی من چه زارم حالی دارم، میبینی گریه من برای امام حسین چقدره، به من رحم کن الهی و مولای. اجريت علي حكما اتبعت في هوى نفسي ولم احترس فيه من تزغين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي. دوباره برگشتم بعد تقصیری و اسرافی علی نفسی، بعد این همه اشتباه و کوتاهی، این همه زیاده روی در مورد نفسم، حالا اومدم عالم و ببین معتذرن نادما. به قول ما غلط کار اومدم. اینجا جلو اینا آبروم بره بگم بیچارم، بهتره تا روز قیامت جلو چشم همینا بگی روز خونه رو میبینی اصلا به هیچ دردی نمیخورد بندگیش، بنده خوبی هم نمود، آبرو نداره. من که میدونم تو این کارو نمی کنی. حالا من با این حال اومدم معتذرن نادم منکسرم مستقیلا، این پشیمونا بشین، این پریشونا بشین، این اونایی که رفتن به دیوار خوردن بشین، این اونایی که خودمو دارم میگم، این اونایی که رفتن همه چرخانشونو زدن اومدن دیدن جایی بهتر در خونه امام رضا نیست بشین. همه جا رفتم هیچ جا مثل خونه تو نبود. آی خدا مستغفرم منیب مقرن مدنن معترفا لا اجد مفرم مما کان من ولا مفزعن اتوجه الیه فی امری
غیر قبولك عذری و ادخالك ایای فی ساعت رحمتک. هیچ راهی ندارم غیر از اینی که تو منو قبول کنی، عذرمو قبول کنی، منو وارد رحمت واسعت کنی، منو ببری کربلا، دلمو کربلا کنی. یا رحمت الله الواسع حسین به حق الحسین اللهم فاقبل عذری، عذرمو قبول کن. ورم شدت ضری، ببین دارم زار میزنم. و فکنی من شد مساقی، بنده رو از من رها کن، به من رحم کن. یا رب رحم ضعف بدنی، و رقت جلدی و دقت عزمی. یا من بدا خلقی و ذکری و تربیتی و بری و تغذیتی. ابني الابتداء كرمك مصالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انتوى علي قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك. وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضع بربوبيتك. غای منو بسوزونی بعد اینکه اینطوری با درد زدم. حیات تو ما را نمی سوزونی. انت اکرم من ان تضیع من ربیت. خودت منو بزرگ کردی، نه تو منو ضایع نمی کنی. او تبعد من ادنیت. خودت منو بردی نزدیک خودت نشوندی، منو دور نمیندازی. او تشرد من آبیت او تسلم الى البلاء من کفیت و رحمت. ولیت الشعری یا سیدی و الهی و مولای. کاش میدونستم اتسلط النار علی وجوه خرت لعظمتک ساجده. به این صورت هایی که به عظمتت سجده کرده آتیش مسلط میکنی. به این صورت هایی که میخواد نماز بخونه دنبال یه تربت میگرده، سر رو تربت امام حسین. و علا السن نطقت بتوحید که صادقا. به این زبان هایی که نطقش راست میگه به توحید تو آتیش مسلط میکنی. و به شکر کما دهم، زبانی که شکر تو میگه مدح تو میده. و علا قلوب اعترفت به الهیت که محققا، و بر قلوبی که اعتراف میکنند به حقانیت خدایی تو. و علا دماء رهبت من العلم بک حتی صارت خاشعا. درونهایی که علم و معرفتت
پر کرده اونها رو آتش مسلط میکنه. و علا جوار حسنت الى اوطان تعبد که طائعم، به دست و پایی که را میفته بیاد اطاعت تو بکنه. و اشارت به استغفار که مزغنم، داره اذعانم میکنه، استغفار میکنه، به اینا آتیش مسلط میکنیم. ماها که قدن و بک، اصلا فکر شب نمی کنم این کارو بکنیم. ولا اخبرنا به فضل کنک، اصلا از اینجور حرفا نگفتن به ما، نگفتن خدا اینجوریه، اصلا به تو نمیاد یا کریم و یا رب. و انت تعلم ذافی عن قلیل من بلاء الدنیا و عقوباتها و ما یجری فیها من المکاره علی اهلها الا ان ذلک بلاء و مکروه. قلیل مکثور کثیر بقاء قصیر مدته و کیف احتمالی لبلاء الاخره و جلیل وقوع المکاره فیها و هو بلاء تطول مدته و یدوم مقامه ولا يخفف عن اهله لانه لا يكون الا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والارض. يا سيدي فكيف لي وانا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما من هذا الجوابك لعليم العذاب وشدته أملته للبلاء ومدته. فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على هر نارك فكيف أصبر على النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لعجلنا إليك بين أحلام ضجیج العاملین. تو فقط دهان منو باز بذار حرف بزنم در آتش، تو فقط اجازه بده من زبانم کار کنه. ولا صرخن الیک صراخ المستصرخین ولا ابکین الیک بکاء الفاقدین. ناله میزنم فریاد میزنم مثل عزیز گم کرده ها، مثل فریاد خواه، مثل آرزومندا. ولو نادینک صدات میزنم این کنت یا ولی المؤمنین. تو کجایی؟ همه کارمون نگهدار مؤمنین یا غایت آمال العارفین، ای نهایت آرزوی عارفا یا قیاس المستقیس.
این یا قیاس المستغیثین آخرین عبارتیه که ارباب بی کفن تو گودال گفت. رزم به رزاک لا معبود سواک. ببخشید منو این لبای خشک داره خوشتر میشه، تمام صورت خون گرفته. سادات ببخشن صورت رو به زمین، گرد و غبار از نفس خارج میشه، نفس به خسخس افتاده. آخرین جمله‌ش اینه یا قیاس المستغیثین. هر موقع اینجا رسیدی یاد گودال بود. یا حبیب قلوب الصادقین و یا اله العالمین افتراک سبحانک یا الهی و بحمدک اسمع فیها صوت عبد مسلم سجن فیها بمخالفته و ضاقت عذابها بمعصیته و هو بسبب اتباعها بجرمه و جریرته و هو یضج الیک ضجیج معمل لرحمته. و ینادیک بلسان اهل توحیدک و یتوسل الیک بربوبیتک یا مولای. هر موقع صداش میزنیم همه صداش بزنن یا مولای. ای خدا اینقدر دوست داره بنداشیده صداش کنم یا مولای. و کیف یبقى فی العذاب و هو یرجو ما سلف من علمه ام کیف تعلم النار و هو یأمل فضلک و رحمتک ام کیف یحرق لهیبا و انت تسمع صوتا و ترى مکانا ام کیف یشتمل علیه زفیرا و انت تعلم ضعفا ام کیف یتغلغل بین اطباقا و انت تعلم صدقا ام کیف تزجره زبانیتها و هو ینادیک یا ربا. آخه چطور میشه تو ببینین بندت داره زجر میکشه تو آتیش ای صدا بزنه یا ربا. ام کیف یرجو فضلک فی عتقه منها فتترکه فیها هیهات ما ذلک الظن بک ولا المعروف من فضله ولا مشبه لما عملت بالموحدین من بره و احسانک فبالیقین اقطع لولا ما حکمت به من تعذیب جاهدی و قضیت به من اخلاد معاندیک لجعلت النار كلها بردا و سلاما و ما كان على احد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست اسماؤك اقسمت ان تملأها من الكافرين من الجنة والناس اجمعين وان تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يسلمون. صلوات بلند بفرست.
إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي أتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين. همین الان ببخش، همشون ببخش، اونایی که انجام دادن، اونایی که مرتکب شدن، اونایی که آشکار شد، اونایی که پنهان شد، همه گناهانم ببخش. سیئاتی که به کرام الکاتبین دستور دادی بنویسن، ثبت کنن. الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي ما جوارهم. اون دوتا ملک و شاهد قرار دادی. و کنت انت الرقیب علی من ورائهم. خودت پشت سرشون مراقب بودی و شاهد لما خفی عنهم، شاهد اعمالی بودی که از اونها مخفی بود. ممکنه آری خدای ما انقدر خداست از این رفتارای ما رو حتی نمیذاره اونها هم ببینن. دیگه آبرو بندم میره. و به رحمتک اخفیت و به فضلک سترت. با رحمتت پوشاندی اونا نبینن، با فضلت پوشاندی مخفی کردی. و ان توفر حدی من کل خیر انزلت او احسان فضلت او بر نشرت او رزق بسطت او ذنب تغفره او خطأ تستره. یا رب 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 یا الهی و سیدی و مولای و مالک رقیب یا من بیده ناصیتی یا علیما بذری و مسکنتی و یا خبیرا بفقری و فاقتی. یا رب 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 یا چقدر شیرین صدا میزنی. حالا عاشقانه صداش بزنی. ما که نمیدونیم
میدونیم عاشقانه یعنی چی؟ اونطوری که مادرمون رو صدا میزنیم حالا صدا بزنیم. این چقدر شیرین میشه، قابل قیاس نیست. بنده اینطوری صدا میزنی اسألون که اون زبان مناجات دیا امیرالله اسألون که بحقک و قدسک و اعظم صفاتک و اسمائک ان تجعل اوقاتی من الليل و النهار بذکرک مأموره. همه ساعت منو یاد خودت بنداز و به خدمتک موصوله و اعمالی عندک مقبوله حتی تکون اعمالی و اورادی کلا بردا واحدا و حالی فی خدمتک سرمدا یا سیدی یا من علیه معولی یا من الیه شکوت احوالی یا رب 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 یا رب. همچه صداش بزنی من مناجات بخونم برای چون آخرشه یه خودتون بخونید. رب الان خدمتك جوارحی واشدد على العزيمة جواني وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأردهم ومن كادني فكدهم واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك على حجاب وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك واغلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع
اغفر لمن لا يملك إلا الدار فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواه يا من اسمه بطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء والسلاح البكاء يا سابق النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام ای نور اونایی که در تاریکی وحشت میکنن یا عالم الله یا عالم صلی علی محمد و آل محمد وافعل بما انت اهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين